لطفاً بفرما. مامان جون سلام. علیک سلام. ماشاءالله ماشاءالله. سلام خاله. علیک سلام. چطوری پسرم؟ چقدر کنار هم زیبا به نظر میان. خوشبخت بشین. بشین پسرم. خاله جان، فعلا که اومدم حنا رو برسونم و برم، چون یه جلسه خیلی مهم دارم. ولی اومدم دنبالش میمونم و یه چای با هم دیگه میخوریم. حتما پسرم، خونه خودته. حتما بیا. خداحافظ. خداحافظ. به سلامت. بابا یکی منو ببینه. بله دارم میبینم. عزیزم چقدر عوض شدی. خوشگل شدم نه؟ ماشاءالله مثل ملکه ها شدی. راستی حنا، تو تازه عروسی کردی. لازم بود اینقدر زود بیا اینجا؟ اگه خواهر شوهرت بدگویی کنه چی؟ چرا بخواد بدگویی کنه؟ میخواستم ازدواج کنم که کردم. دیگه کسی نمیتونه کاری کنه. دخترم این که کاری نداره. ببین اگه پیش شوهرت از تو بدگویی کنه، عشقش نسبت به تو کم میشه. آخه چرا اینو نمیفهمی؟ آخه بسه دیگه، ساکت باش. چی میگی تو؟ چرا عشق شهرزاد کم بشه؟ مگه بچه هست که هرچی میشنوه باور کنه؟ بی خیال بابا، بیا اینو ببین. اما باید مراقب باشی. باشه بابا. رفتم فروشگاه این همه خرید کردم. کلی ذوق دارم که بهت نشون بدم، ولی تو همش نصیحتم میکنی. این ساریو ببین، اینو 50,000 تا خریدم. 50,000 تا؟ اینو بگیر. آخه مگه لازم بود اینو بخری؟ تو چند وقت پیش خریدی. مگه لازم بود باز؟ کدوم لباس ها؟ لباس ارزونای جهیزیم؟ آره. مامان اون لباسای ارزون قیمت رو نمیتونم جلوی کسی بپوشم. من الان زنه یه تاجرم، باید لباسای شیکو با کلاس بپوشم. نه دیگه پول که هست، چرا خرج نکنم؟ آره پول هست، باید خرج بشه. اگه درخت پولم باشه با این کارایی که تو میکنی خوش میشه. ای بابا طرز فکرت عوض نمیشه. درخت پول چیه مامان؟ بی خیال. اینو ببین، خیلی وقت دنبالش بودم. این چیه؟ کیفه دلخواهم. چطور مورد قشنگه؟ علاقت؟ مگه نه؟ خوبه؟ آره قیمتش قشنگه. بس کن مامان تو رو خدا. از یه چیزی تعریف کن، بگو خوبه دیگه. این ساریو ببین، خوشت میاد؟ دلت میخواد بدمش به تو؟ این ساری 50,000 تا ها؟ این مگه گردنبند طلاست؟ اینو امتحان کن ببین چه جوریه. بیا. ول کن ببر اونور. من نمیپوشم. دختری ول خرج، خودت بپوش. اصلا فکر نمی. سلام شهرزاد. علیک سلام. کار مهمی نداری که؟ جلسه تموم شد؟ آره جلسه تموم شده. چه خبر؟ کاری داشتی؟ راستش میخوام به دوستم سر بزنم، ولی نمیدونم چجوری برم اونجا. اگه ماشین و راننده رو بفرستین اینجا، راحت تر میتونم برم. باشه، راننده رو با ماشین میفرستم. تو که آدرس رو بلدی دیگه، درسته؟ آره آدرس رو بلدم، میدونم کجاست. خوبه. راستی برنامه چجوریه؟ کی برمیگردی خونه؟ خونه؟ کی برمیگردم؟ تا 2-3 روز دیگه. امروز تازه اومدم که حالا که عروسی و بی سر و صدا گرفتیم و کسی رو دعوت نکردیم، همه ازم دلخورن. مجبورم راضیشون کنم و دونه دونه ببینمشون و از دلشون در بیارم. حنا 2-3 روز که خیلی زیاده. آبجی هم که اینجاست. یه کاری کن امروز برو همه رو ببین و منم فردا میام دنبالت. باشه شهرزاد، هرچی تو بگی. فقط لطفاً اگه میشه ماشینو زودتر بفرست که دوستم خیلی منتظرمه. باشه میفرستم. دیگه چیزی نمیخوای؟ نه کافیه. ممنونم. باشه، خداحافظ. وای اصلا نشناختمت. خیلی خوشگل شدی عزیزم. چی میگی تو؟ از اولشم خوشگل بودم. بله خانم، معلومه که از اول خوشگل بودی، ولی الان خیلی تغییر کردی. سغرا، بفرمایید خانم. واسمون آب میوه بیار.
بعدش هم میتونیم یه غذای خوشمزه بخوریم. نه عزیزم. ای بابا، نمیخواستم بیفتی توی زحمت عزیزم. من فقط اومده بودم ببینمت. دلتنگت شده بودم، خیلی وقت همدیگر رو ندیدیم. وقتی به شهرزاد گفت این دیگه چه حرفیه؟ الان ماشینو میفرستم، پاشو برو دوستاتو ببین. تو هم که دوست صمیمی منی، واسه همین اول اومدم دیدن تو. ولی واسه نهار نمیتونم بمونم، وقت زیاده، بازم میام پیشت. اینا رو بی خیال. بگو ببینم عروسی چطور گذشت؟ ماه عسل چی خوب بود؟ فقط رفتین آمریکا یا جای دیگه هم رفتین؟ یعنی چی فقط رفتیم آمریکا؟ آمریکا خیلی بزرگه، میدونی که فاصله بین شهراش خیلی زیاده. اگه واقعا میخواستیم همه جاشو ببینیم خیلی طول میکشید. میدونی که شهرزادم اینجا خیلی کارش زیاده. ولی خب اون بهم قول داده که خیلی زود منو ببره همون جاهایی که دوست دارم. چقدر رمانتیک. خب بگو ببینم دیگه چه خبر؟ داداش شهرزاد چطوره؟ اخلاقش خوب هست یا نه؟ راستش میدونی دقیقاً همون جوریه که میخواستم، حتی بهتر از اون. مثل شاهزاده توی قصه هاست، خیلی مواظبمه. همه آرزوهام، هر خواسته‌ای که دارم یا هر خواهشی که دارم و فراهم میکنه. یه جوری که انگار از عشقم دیوونه شده. بایدم دیوونه بشه. یه زن ناز و دوست داشتنی داره. حالا عکساتو به هم نشون بده دیگه. خیلی وقت منتظرم ببینمشون. عکس‌ها هنوز آماده نشدن. هر وقت که به دستم رسید میتونم با گوشی برات بفرستم. باشه خوبه. خب پس کی ما رو دعوت میکنی خونت؟ ای بابا این چه حرفیه؟ خونه خودتونه. یه گروه درست کن، همه رم اد کن، یه برنامه خوب میرسیم. آره این درسته. خیلی خوش میگذره. وای این چقدر قشنگه. کادوی زیر لفظیم بود. واقعا قشنگه. سلیقه داداش شهرزاد خیلی خوبه ها. بس دیگه، الان چشم میزنی؟ سغرا کجا موندی تو؟ آب میبر رو بیار دیگه، خیلی دیر کردی.